سلام و درود به شما هموطنان عزیز در ایران و سراسر جهان. بهترین ها رو براتون آرزو میکنیم و امیدواریم که تا پایان این برنامه همراه ما باشین. در برنامه 360 درجه امروزمون میپردازیم به تنشی که باز به خاطر این خبر که رئیس جمهور آمریکا هفته آینده موضع خودش در مورد برجام رو اعلام میکنه در درون رژیم ایجاد شده. یک باند از موفقیت رژیم در منزوی کردن آمریکا دم میزنه و باند رقیب با زدن زیرا به این ادعا میگه که اوضاع نظام در سایه برجام خراب و خطرناکه. مثلا رسانه‌های حکومتی از باند روحانی و شرکا طی دو روز اخیر دم از پیروزی نظام در حفظ برجام و منزوی کردن آمریکا زدن. روزنامه ایران ارگان دولت روحانی تیتر زده حمایت قاطع اروپا از برجام، یا تیتر روزنامه تجارت از همین باند مدعی شده که اروپا پشت برجام، آمریکا در انزوا. و ظریف که بعد از سفر نیویورک با لحن یأس‌آلودی گفته بود آمریکا از برجام خارج میشه، حالا بعد از سفرش به عمان صحبت از امکان بالای 50% از بقای برجام میکنه. مقامات و مهرهای باند روحانی تلویحاً این رو یک گام پیروزمند برای نظام میدونن، اما واقعیت چیه و چه چیزی نصیب رژیم شده یا میشه؟ گزارش کوتاهی رو ببینیم و بعد در گفتگوی امروزمون این مسئله رو باز خواهیم کرد. تلویزیون رژیم 13 مهر. با وجود تاکید دوباره دبیرکل سازمان ملل بر لزوم حفظ برجام و پایبندی همه طرف‌ها به این دستاورد هسته‌ای، نیکی هیلی سفیر آمریکا در سازمان ملل میگوید ما فقط بر اساس منافع ملی خود در این باره تصمیم خواهیم گرفت. منابع آگاه گفتند رئیس جمهور آمریکا قصد دارد به زودی با اعلام عدم پایبندی به برجام کار تایید آن را به زمین کنگره بیاندازد، که در این صورت سرنوشت برجام پیچیده‌تر خواهد شد. برخی محافل و رسانه‌های آمریکایی بر این باورند که ترامپ در واقع می‌خواهد با تحویل یک برجام زخمی به کنگره و حفظ ظاهر آن عملاً تحریم‌ها علیه ایران را تشدید کند. در همین حال سفرای اتحادیه اروپایی در آمریکا و مقامات سابق دولت اوباما در تلاش برای حفظ برجام به سناتورهای آمریکایی گفتند که اتحادیه اروپا هر کاری برای حفظ این توافق چند جانبه خواهد کرد و واشنگتن نیز نباید از آن خارج شود. کیهان خامنه‌ای، 13 مهر، یادداشت روز، محاسبات یک دیوانه. فرض کنید واشنگتن در تغییر مفاد برجام برای به دست آوردن امتیازات بیشتر و دائمی کردن محدودیت‌ها و وارد کردن موضوع موشکی و مسائل منطقه‌ای به برجام تکمیلی موفق نشود. حتی در این صورت نیز کاخ سفید از جنجال اخیر دست خالی بیرون نمی‌رود. حداقل دستاورد وضعیت مبهم و کجدار و مریض فعلی آن است که نقض عهدهای آمریکا به حاشیه رفته و کسی درباره آنها صحبتی نمی‌کند. ظاهراً همه نگران اصل توافق هستند و می‌کوشند آن را همچون نمادی مقدس حفظ کنند و مانع از فروپاشی آن شوند. در چنین فضایی نه زبانی برای اعتراض به بدعهدی‌های آمریکا وجود دارد و نه گوشی برای شنیدن اعتراض. مسئله دیگر آنکه آمریکا با سیاستی که در پیش گرفته می‌کوشد اروپا را به عنوان اهرم و ابزاری برای اعمال فشار به ایران به کار گیرد. سفرای ترویکای اروپایی در آمریکا رسماً اعلام کردند در صورت عدم خروج واشنگتن از توافق هسته‌ای، کشورهای اروپایی برای اعمال فشار بر ایران در موضوعاتی همچون توان موشکی و مسائل منطقه‌ای با واشنگتن همکاری بیشتری خواهند کرد. تلویزیون رژیم، 12 مهر. اخبار رسانه‌های آمریکایی حاکی است آمریکا در صدد طرحی جدید است که ضمن حفظ محدودیت‌های برجامی علیه ایران خود را از برجام خارج کرده و راه را برای افزایش تحریم‌ها علیه ایران هموارتر کند. پایگاه اینترنتی شبکه CNN در گزارش خبری تحلیلی اعلام کرد وزیر امور خارجه آمریکا در حال رایزنی با اعضای کنگره است تا قوانین را طوری تغییر دهند که دیگر نیاز نباشد ترامپ هر 3 ماه یک بار برجام را تایید کند. رئیس جمهور آمریکا قرار است ضمن اعلام نظر خود درباره برجام آن را در قالب بازنگری در سیاست‌های کلی آمریکا در قبال ایران ارائه کند. از این رو
به گفته برخی مقامات آمریکایی، رکس تیلرسون وزیر خارجه و اعضای کنگره در تلاشند تمرکز فشار به ایران را از طریق موضوع هسته‌ای به موضوعات دیگر بکشانند. معاون مسئول سیاست خارجی اتحادیه اروپا هم میگوید باید به جای لغو برجام نگرانی‌های خود را از راه دیگر برطرف کنیم. وی البته افزوده که اتحادیه اروپا درباره فعالیت‌های دیگر ایران انتقاد دارد که جای بحث درباره آن برجام نیست. سایت حکومتی بهار 12 مهر. تلاش‌های تیلرسون و کورکر ممکن است با مخالفت اعضای کنگره از قبیل سناتور تام کاتن جمهوری‌خواه مواجه شود. تام کاتن روز گذشته در شورای روابط خارجی آمریکا ضمن مخالفت با تایید پایبندی ایران به توافق هسته‌ای اعلام کرد این توافق تهدیدی مستقیم برای امنیت ملی آمریکا به شمار می‌رود. او تاکید کرد ترامپ با تکیه بر تهدید خروج از توافق هسته‌ای همچنان باید بر اصلاح این توافق تاکید کند. کاتن گفت جهانیان باید بدانند که ما جدی هستیم و می‌خواهیم از توافق خارج شویم و حاضریم بار دیگر تحریم‌های علیه ایران اعمال کنیم. سایت حکومتی رجا نیوز 12 مهر. اگر کنگره تصمیم بگیرد که توقف موقت تحریم‌ها علیه ایران ادامه پیدا کند، مسیر جدیدی به روی آمریکا باز می‌شود و آن هم افزایش فشارها به ایران برای انجام مذاکره مجدد است. جان کری در آخرین مقاله خود در روزنامه واشنگتن پست در این باره نوشته است: وزرای خارجه کشورهای اروپایی به او گفتند در صورت ماندن آمریکا در برجام با این کشور برای مقابله با آنچه سایر رفتارهای نادرست ایران خوانده شده همراهی خواهند کرد. وزیر خارجه آلمان نیز در دیدار با تیلرسون درباره مذاکره مجدد برجام میگوید آلمان در این حال آمادگی دارد که به همراه فرانسه، بریتانیا و آمریکا تهران را تحت فشار بگذارد تا تمامی جزئیات توافق را اجرایی کند. با نزدیک شدن تاریخ اعلام موضع نهایی دولت آمریکا در مورد برجام، ابراز نگرانی نسبت به نتیجه این موضع‌گیری و آینده نظام بخشی از رسانه‌های حکومتی رو در بر گرفته. در این بین نظرهای مختلف و متفاوت مهره‌های باندهای نظام برای اینکه چه راه حلی در برابر رژیم قرار داره به کشمکش در این مورد دامن زده. باند روحانی که حالا در حسرت دوران مماشات اوباما هست و به نظر می‌رسه از مذاکره با آمریکا ناامید شده، بر تئوری استفاده از شکاف بین آمریکا و اروپا اصرار داره و باند رقیب تلاش میکنه پنبه این اصرارات رو بزنه. آیا رژیم موفق به بازی در این شکاف و چرخوندن تحولات به نفع خودش خواهد بود؟ این موضوع رو در گفتگوی با اسدالله مصنا مطرح میکنیم. با عرض سلام خدمت شما و تشکر از شرکتتون در این برنامه. سلام، ممنونم از فرصتی که دادین و به همه بینندگان عزیز. بله، حتما خودتون بهتر میدونید که خبرگزارها اعلام کردن که طی هفته آینده ترامپ یک سخنرانی خواهد داشت و موضع خودش رو در مورد برجام مشخص میکنه، که خب احتمالات مختلفی وجود داره. به نظر شما از بین این احتمالها کدومه که به نفع رژیمه؟ بله، ببینید، احتمال این که به قول معروف بیاد این داستان رو کاملا تایید کنه با تمام اخباری که وجود داره و همه تو جریانن، چه این احتمالی منتفیه. برای خب طبعا اگر چنین چیزی وجود داشت رژیم دنبال همین بود، نیازش به همینه. اما این احتمال با همه شواهد و علامتها و مواضع صریحی که چه در دولت آمریکا چه در کنگره آمریکا که اکثریت هم با خود رئیس جمهور همسو هستن، مشخص شده چنین تابلوی منتفی میمونه. دو تابلوی دیگه، یه تابلو اینه که بول، یعنی بر اساس موازی که تا حالا دولت آمریکا گرفته، رئیس جمهور آمریکا بیاد بگه این برجام روش رعایت نشده و به هر دلیل این قرارداد با منافع ملی آمریکا در تضاد، چیزی که تا حالا به کار بردن. بله. و با این استدلال آمریکا رو از برجام خارج کنه. این یک تابلو. یه تابلوی که تو رسانه ها مطرحه، میگن این حرف رو، یعنی هم رسانه‌های آمریکایی میگن، هم خود رژیم هم میگه، که رئیس جمهور آمریکا بیا بگه من قبول ندارم تصمیم گیری، یعنی به دلیل نقض برجام
و اینکه این برجام رعایت نشده من قبول ندارم، این رو بسپره به کی؟ به کنگره. که کنگره اینو چیکار کنه؟ روش تصمیم گیری بکنه که آیا این تحریم‌ها لغو بشه، همون تعلیق، یا پایان، به هر حال بذاره به عهده کنگره. که این همون تابلوی که همین الان هم توی گزارش اول شما بود که رسانه‌های رژیم از اون تحت عنوان تحویل یک برجام زخمی به کنگره و که این برجام که ظاهرش حفظ میشه ولی در باطن تحریم ها چی میشه؟ لازم عملی تشدید میشه. این تابلوهاش که وجود داره درست بالاخره بین این تابلوها یا احتمالات یکیش بیشتر به نفع رژیم هست دیگه؟ نه ببینید، هیچ برای رژیم هر دوش خطرناکه، نمیشه گفت این خطرش کمتره، یا به عبارت دیگه بزنیم بگیم یکی خطرناکتر از دیگریه. چرا؟ اگر آمریکا از برجام خارج بشه، قطعا آمریکا این حساب رو کرده که با متحدینش در 5+1 بحث رو ببره تو شورای نظارت که تصمیم گیری میکنه، اونجا به قول معروف بحث رو چیکار کنه؟ مهر تایید بگیره، چون میدونین اونجا برخلاف شورای امنیت حق ویتوی وجود نداره. اگه اکثریت اون شورا نظر بدن و تایید کنن که برجام از حیز انتفاع خارج شده، به محض اینکه اونها این تصمیم بگیرن، یعنی اکثریت تصمیم بگیره، 4 کشور این تصمیم بگیرن که آمریکا و انگلیس و فرانسه و آلمان کسایی که بایشن بگیرن، نه روسیه هم که فرض کنیم طرف این تقویت نداره، این به طور خودکار عملکرد ماشه بر اساس قطعه 231 عمل میکنه. یعنی تحریم ها خود به خود بدون هیچ تصمیم دیگری برمیگرده. ضمن این که بر اساس همین قطعه که گفتم رژیم میره تحت بند 7 همین قطعه تحت بند 7 سازمان ملل که علاوه بر بحث تحریم ها تهدید نظامی هم چیه؟ با سرش هست. درست. پس این تابلو، یعنی اون تابلو رو درست تابلویی که برای من عواقب سنگین این تابلو برش داره، در صورتی که تعیین تکلیف ادامه رو بده به کی؟ به کنگره. کنگره بیا تصمیم بگیره، یعنی بده به کنگره بگه آقا این رعایت نکرده، برجام دیگه قابل قبول نیست، به این صورت روحش رعایت نشده، اینم نقضش، کنگره تصمیم بگیره. برابر این کنگره است که میاد تعلیق تحریم ها رو تصمیم گیری میکنه روش که برداشته بشه. این باز خطرناکه. چرا؟ چون در این صورت پوسته برجام حفظ میشه، یعنی برجام هست سر جاش، برجامی که میخواست تحریم ها رو برداره، در حالی که برجام هست عملا کنگره هم چیکار میکنه؟ تحریم ها رو چیکار میکنه؟ برمیگردونه. چون میدونیم که پوسته برجام که هست، یعنی همین پوسته همین برجام هم رژیم رو به چهارمیخ کشیده دیگه. خود خامنه ای گفت ما هر بگوره جنبیدنی بکنیم نقض حساب میشه. بله. یا خود رژیم، خود رسانه های رژیم میگن آقا قفس، این برجام ما رو در چی قرار داده؟ قفس. در قفس. همین برجامی که در قفس قرار داره و هر جنبیدنی هم بکنم به قول خامنه ای با تقاشو پس میدن حفظ میشه، ضمنه که کنگره تحریم ها هم چیکار داره؟ تعلیق تحریم ها رو چیکار میکنه؟ باطل میکنه، دوباره چیه؟ تحریم ها بند میکنه. برای من تو این تابلو هم شما میبینید هم چوب رو میخوره هم پیاز رو. بنابراین این قبلا هم تو همین برنامه بارها تاکید کردیم، این همون باطلاق و بنبستی که رژیم درش هست. بنابراین تو باطلاق و بنبستی که رژیم داره هر تابلوی یکی از یکی براش چیه؟ خطرناک داره. حالا تو این وضعیتی که شما الان بهش اشاره میکنیم، باطلاق، بنبست، قفس و هرچی، رژیم طرحی داره که شکافی بندازه تو این نقطه بین اروپا و آمریکا. آیا میتونه این کار بکنه و میتونه باعث نجاتش از این وضعیت بشه؟ بله. ببین مبنای این حرف چیه؟ مبنای این حرف در باغ سبزی است که روحانی به قول سفره یغمایی که اعلام کرد که آماده است و همه رو به فرما زد که بیان بشینن سر این سفره. من. خب این در صورتیه که میتونن وقتی سر اون سفره برن که تحریم های آمریکا در کار نباشه. به محضی که تحریم های آمریکا در کار باشه، شرکت های دست اندر کار که تابع
در قدم اول تابع سیاست‌ها و دولت سیاست دولت‌هاشون نیستن، تابع چیشونن؟ منافع اقتصادیشون. فکر می‌کنم خیلی روشنه که اگه تابع منافع اقتصادی که اینطور هست، بین رابطه با آمریکا و رابطه با رژیم به لحاظ منافع اقتصادی چی انتخاب می‌کنن؟ رابطه با آمریکا. چون خودمون می‌دونیم نمی‌خوام برن بلافاصله تحت جریمه‌های میلیاردی که خودمون دیدیم شرکت فرانسوی شد، شرکت چینی شد، شرکت آلمانی شد بلد. تو همین دوره اخیر. بنابراین بین اینا باید انتخاب کنن. خب فکر می‌کنم در منافع اقتصادی معلومه بین رژیم آمریکا کی انتخاب می‌کنن. بنابراین به فرما اون می‌زنه، ولی واقعیت اینه که چیزی که تعیین کننده است منافع اقتصادیه و این منافع اقتصادی هم دست شرکت‌ها، شرکت‌ها و شرکت‌ها هم هرگز بین رژیم آمریکا معلومه. حالا علارغم این توضیحی که شما الان دادید، ما یعنی چیز خلاف این وجود دارن تو خبر ما بینیم که دولت مردان مهم اروپایی، کشور مهم اروپایی خیلی واضح تو صحنه سیاسی از ترامپ میخوان که از برجام خارج نشه. آیا این نشون دهنده نیست که این طرح رژیم موفق میشه؟ ببینید تو عالم سیاست، تو دنیای سیاست، تو موضع‌گیری‌های سیاسی این توصیه ها میشه، اما همون که تو سال قبل توضیح دادم، اون چی که تعیین کننده است منافع اقتصادی. منافع اقتصادی همش دست شرکت هاست، یعنی قبل از اینکه تابع سیاست ها باشن تابع منافع اقتصادی شونن. پس بنابراین به دلیل این، خب این میذارن به هم خورده است، یعنی برای همین هم از تاله رژیم نتونسته و هر صورتی به هر بفرمایی با هر ثمن بخشی هم که منافع ملت ایران گذاشته در بازار فروش نتونسته تا حالا راه باز کنه، به همین دلیله. این یکی که توضیح دادم، اما بگذارید این یه دلیل، اما بذارید از زبان خود رژیم بگم. بله. این سوال شما رو بهترین خود رژیم بینید، چون گزارش شما پخش شد من بخشش رو میخونم. کیهان میگه مسئله دیگر آن که آمریکا با سیاستی که در پیش گرفته است به گرفته میکوشد اروپا را به عنوان اهرم و ابزاری برای اعمال فشار به ایران به کار گیرد. همه این حرفا که میگیم و سیاست و اعلام و توصیه ها، اون میگه این ابزار فشاره برای رژیم. سفرای تروریکای اروپایی در آمریکا رسما اعلام کردن در صورت عدم خروج واشنگتن در توافق هست کشور اروپایی برای اعمال فشار بر ایران در موضوعات همچون توان موشکی، یعنی برجام های بعد مسائل منطقی با واشنگتن همکاری بیشتری خواهند کرد. پس خود رژیم میگه، پس داستان اون نیست که شما بگید راه باز میکنه، خودش میگه همه این داستانا برای اعمال چیه؟ فشاری. نمونه دیگه سایت حکومتی رجانیوس که 12 مهر باز شما هم اشاره کردین تو این گزارشتون، میگه اگه کنگره تصمیم بگیره توقع موقت تحریم علی ایران ادامه پیدا کند، مسیر جدیدی به روی آمریکا باز میشود و آن هم افزایش فشارها به ایران برای انجام مذاکره مجدد است. پس باز فشار. بعد صحبت های جان کری میگه مخالفت میکنه جان کری، میگه بعد میگه وزیر خارجه آلمان نیز در دیدار با تیلرسون درباره مذاکره مجدد برجام میگوید آلمان در عین حال آمادگی دارد که به همراه فرانسه، بریتانیا و آمریکا تهران را تحت فشار بگذارند تا تمامی جزای توافق اجرایی کنند. پس بودم بحث چیه؟ این داستان اروپا و آمریکا و شکافی که میگیم رژیم بخواد درست کنه، داستان خودشون گفتن این ابزاری است برای چی؟ فشار. یعنی این اروپا وارد میشه میگه فشار میذارن برای چی؟ برجامای 2 و 3 و بعدی، یعنی اون سیر قهقرایی که قبلا خود خامنه‌ای هم بهش اشاره کرد. برای همین حرفا فقط برای همینه، نش کافی که از اون برای رژیم بشه آبی گرم بشه. تشکر میکنم از شرکتتون در گفتگومون.